سلام، امیدوارم که خوب و خوش باشید هر جا که هستید. بیماری که میخوام امروز تو این ویدیو راجبش صحبت بکنم یه بیماری جدی نیست، شایع نیست، ولی هدف این هستش که یه ذره راجب شخصیت گربه ها صحبت بکنیم. شما که گربه دارید قطعاً شخصیت گربه‌تون رو میشناسین، باهاش آشنایی دارین، ولی کسایی که تازه میخوان گربه رو به سرپرستی قبول بکنن و یا فوبی گربه دارن و میخوان یاد بگیرن و تمرین بکنن کم کم نزدیک شدن به گربه ها رو، این ویدیو برای اوناست. گربه ها برخلاف اون چه که تو خانواده های ایرانی زیاد شنیدیم، نه بی صفتن، نه بی احساسن، نه غیر قابل پیش بینی و نه باعث نازایی میشن. اتفاقاً موجودات بسیار باهوشی هستن با شخصیت‌های منحصر به فرد و متفاوت، درست مثل ما آدم‌ها. فقط ما باید یاد بگیریم نحوه درست و استاندارد نزدیک شدن بهشون رو، وقتی قراره برای اولین بار باهاشون روبرو بشیم. بیماری خراش گربه یه بیماری مشترک بین انسان و دام هست که توسط گربه هایی که آلوده به باکتری بارتونلا هنسلا هستن و شما رو خراش میدن یا گاز میگیرن به شما منتقل میشه. یادتون باشه درمان کک گربه ها و تمرین یه رفتار دوستانه و مناسب بازی باهاشون میتونه راه پیشگیری باشه. روش برخورد مناسب و نزدیک شدن به گربه‌ای که اولین بار هست میبینیدش و هیچ شناختی از روحیات و خلق و خوش ندارید چیه؟ اول اینکه سعی کنید از تماس چشمی باهاش خودداری بکنید و دستتون رو سریع برای نوازش جلو نبرید. میتونید بهش نزدیک بشید ولی سعی کنید اندازه یه مشت بسته بین شما و گربه فاصله داشته باشه. بهش فرصت بدین تا شما رو بو بکنه و بتونه بهتون اعتماد بکنه. حالا بی حرکت بمونین و اگه همه چی خوب پیش بره، گربه سنت گلندهاش یا غدد بویاییش رو که تو نواحی گونه هاش هستن به مشت شما میماد. یادتون باشه باید با صدای آروم با گربه صحبت بکنید. منتظر بمونید تا ریلکس بشه و اثراتی از صدای خورخور و یا عمودی شدن دمش مشاهده بکنید. حالا این گربه به شما اعتماد کرده و میتونید قانون 3 ثانیه رو اجرا بکنید. به این صورت که وقتی گربه برای تماس با مشت بسته شما به جلو حرکت کرد، نواحی سبزی رو که توی تصویر می‌بینید یعنی گونه ها و چونش رو به آرومی لمس بکنید. این کار رو به مدت 3 ثانیه انجام بدید تا ببینید گربه تمایلی به تماس بیشتر با شما داره. اگر داشت این کار رو ادامه بدید، یعنی 3 ثانیه لمس بکنید و سپس توقف. این کار تا جای ادامه پیدا میکنه که دیگه گربه تمایلی به ارتباط بیشتر با شما نداشته باشه. اینجوری این جلسه ارتباط براش خوشاینده چون تونسته شروع و پایان ارتباطش با شما رو کنترل بکنه.